نشان آدمیت، بحثی جالب. هر روز یک شنبه ساعت 11 صبح رو همین موج رادیو با ربای بخشی از نیویورک در خدمت شما با هم باشیم با آرزوی بهترین ها. شالوم. بستون بخیر شنوندگان عزیز. جناب ربای بخشی برنامه رو تقدیم حضور شما عزیزان میکنن. نشان آدمیت که مورد استقبال شما عزیزان هم قرار گرفته. کلاس‌های ربای بخشی روی زوم هستن و میتونید با شماره مستقیم ایشون هم تماس بگیرید. ایریا کد 516-777-0452. همچنین صحبت هاشون رو روی یوتیوب هم میتونید بیابید. در تلویزیون تصویر ایران روزهای جمعه برنامه شبات شلام رو ساعت 12 ظهر تقدیمتون میکنن و برنامه های رادیویی چون این برنامه رو و برنامه های پیشین رو دوباره میتونید گوش بکنید. کافی سش ببرید به یا زنگ بزنید به شماره 718-906-6400 718-906-6400 کد 6241 رو بزنید تا به برنامه ها دسترسی پیدا بکنید و برای پشتیبانی از این برنامه به torahelp.com torahelp.com مراجعه کنید. به GLVS هم سری بزنید. روز بخیر میگم خدمت شما جناب ربای بخشی. امیدوارم خوب باشید. مطمئناً به نیویورک برگشتید بعد از حضوری که در لس آنجلس داشتید. حالتون چطوره؟ اتفاقاً خدا رو شکر بله، در نیویورک هم با استقبال لس آنجلس قرار گرفت، هم استقبال نیویورک. مثلا که اون برنامه ضبط شد و پخش شد و هنوزم در فیسبوک هست تحت عنوان حرف شنویی در خانواده، که میتونه خیلی از نکات جالبی رو مخصوصا در ارتباطمون با فرزندان و یا خانوادهمون برای ما باز بکنه، واضح بکنه، که شاید اگر این یکی دوتا تکنیک رو، تکنیک حرف شنویی رو بتونیم ما در زندگیمون در رابطه با دیگران استفاده بکنیم، می‌بینیم چقدر ارتباطامون قوی تر، سوء تفاهم ها کم تر و امیدهامون بیشتر میشه. و حتما این رو به دوستان توضیح میکنم، به فیسبوک احوت شالوم برن یا ربای بخشی، هشتگ ربای بخشی، و سخنرانی هفته پیش رو حتما گوش بکنم. بسیار ممنون. پس همه چی به خوبی انجام شد، خوشحال هستیم که اینطور شد. آیا برنامه بعدی مشخص است برای لس آنجلس یا نه هنوز مشخص نیست؟ چرا برنامه دیگه اگر باشه دیگه به امید خدا بعد از پسخ، بعد از پاسوور. بله بله، خب به سلامتی، امیدواریم که اینطور باشه. بله. بفرمایید که برنامه امروز دشت سوژه و موردیست در خدمتون هستیم. یکی از موردهایی که انسان معمولا به عنوان نشان آدمیت در زندگی سعی میکنه بهش نگاه بکنه و یا اتکا بکنه قدرته. یعنی ما آدمیت رو بعضی موقعا به قدرتمون میدونیم، اما میدونیم که قدرت همیشه باعث خوشبختی نیست. تا مادامی که این قدرت در انسان غرور پدید نیاره، بله این قدرت یک ابزاری که میتونه خیلی از مشکلها رو حل بکنه، خیلی از درها رو باز بکنه. اما موقعی که قدرت وسیله غرور، خودنمایی، کبر قرار میگیره، همین باعث فاصله میشه و همین فاصله هاست کینه ها و همین کینه ها هست که دوری ها و پرتگاه های زندگی رو تشکیل میده. پس قدرت راست رو بخواید فقط به زور بازی نیست. قدرت میتونه از عقل باشه، قدرت میتونه از ثروت باشه، قدرت میتونه از شهرت باشه، قدرت میتونه از زیبایی باشه، از نفوذ باشه، یا حتی قدرت میتونه از دوست و همکاران باشه. هر نوع قدرتی در انسان تا مادامی که غرور رو بیدار نکرده، این قدرت مثبت و یا حتی مقدسیه. چرا که عرب اسرائیل میسلند ایشون میگفت، یکی از ربانیم بزرگ در عصر قبل، که میگفت کسی که از اشکالات خودش بیخبره مانند یک شخص مریض میمونه که بیماره ولی خودش متوجه نیست.
و همه چیز رو امکان داره که نادیده بگیره، در حالی که داره به بیماریش اضافه میکنه. پس شخصی که اشکالات خودش رو نادیده میگیره، این شخص بیماره. اما میگه شخصی که قدرت‌های خودش رو، امتیازات خودش رو نادیده میگیره، مانند شخص مرده میمونه، حتی بدتر. پس این شخص باید از امتیازات و قدرت‌های خودش باخبر باشه که بتونه اون حالت استفاده رو از اونها بکنه. پس کسی که قدرت‌های خودش رو نادیده میگیره، اونم اشتباه. بنده قدرت در انسان اگر بتونه اعتماد به نفس پدید بیاره، اگر بتونه در انسان امید و روحیه پدید بیاره، این که بتونه تازه خودش رو مسئول یک نوع کمکی به دیگران و یا سود و منفعتی به جامعه بدونه، بهترینه و این خودش یک نشان آدمیته. اما کسی که از قدرت‌های خودش میاد سوء استفاده میکنه و فقط برای غرور و خودنمایی و یا حالت بزرگی نسبت به دیگران و یا ریاست در خودش پدید میاره که خودشو در مقایسه با دیگران بالاتر میدونه، دیگران هم در نظرش پایینتر و کوچکتر میبینه و عیب و ایرادش از دیگران هی بهانه گیریاش بیشتر میشه، چون به خاطر اینکه احترام اونها به خاطر قدرت خودش پایین میاد، این یک پرتگاهی که انسان باید مواظب باشه. و راستش بخواید معمولا زن و شوهرهایی که جوان ازدواج میکنن با همدیگه پایه های خانواده رو میگذارن، با همدیگه در جامعه رومیان رشد میکنن، قدرتشون هم، توانایی و امتیازاتشون هم نسبتاً با همدیگه رشد میکنه و این یک حالت احترام متقابل برای همدیگه در نظر همدیگه پدید میاره. اما موقعی که یکی از طرفین یک امتیاز اضافه نسبت به دیگری داشته باشه که با همدیگه رشد نکنن، یکی سریعتر و جلوتر رشد بکنه و یا قدرت بگیره، اگر واقعا شخص مواظب نباشه، این یه خطر بزرگی برای خانواده. چرا؟ چون همونطور که قدرتش بیشتر میشه، احترام دیگری در نظرش کمتر میشه و همین باعث ترک و شکاف بین ارتباط خانوادگی میشه. چه بسا بعضی موقع صلاح بود که این مدرک پزشکی و دکتراشو نمیگرفت و هنوز عضوی از خانواده بود، هنوز غمخواری از خانواده بود، هنوز احترام همسر و یا شوهر یا فرزندان رو یا پدر مادر رو همچنان نگه می داشت، تا اینکه از خود بی خود میشه، خودشو گم میکنه، به خاطر این قدرتش، به خاطر این غرورش میاد و تمام پلها رو پشت سر خودش خراب میکنه، به حدی که فکر میکنه الان که قدرت داره اون دیگه هیچ احتیاج به کسی نداره و تنها دیگران به اون محتاج هستن. پس اگه بعضی موقع میبینیم در خانواده بین خودمون با بچه ها، با پدر مادرمون، با زن و شوهرمون یک کدورت و یا اختلاف و یا شکافی پیش میاد، شاید اشکال از ضعف دیگری نیست، شاید اشکال از قدرت منه. یعنی قدرت من ضعف دیگری رو یک بار زیر ذره بین میبره و اون رو یک بار برای من کوچک میکنه. شما که با هم دیگه اتفاقا چندین سال ازدواج کردید، زندگی میکنید، با هم دیگه شراکت متقابل دارید، چی شد یه باره؟ چون یک نفر قدرتش بیشتر، ضعف دیگری بیشتر و همین باعث چی شد؟ شکاف شد. پس تا اونجایی که میتونیم برای اینکه
نشان آدمیتمون رو حفظ بکنیم باید نشان قدرتمون رو حفظ بکنیم، که این قدرت ما چه نشانی در ما پدید میاره؟ غرور و یا همکاری و تواضع. بفرمایید. بسیار ممنون. و ما شنوندگان عزیزی که تازه به ما پیوستید، آقای ربای بخشی برنامه رو تقدیمتون میکنن از نیویورک طبق معمول هر یک شنبه، و یادآوری میکنم برای شنیدن دوباره سری برنامه های رادیویی ایشون میتونید به 718-906-6400 تماس بگیرید، کد 6241 رو بزنید تا برنامه ها رو دوباره بشنوید، و برای ادامه و پشتیبانی از این برنامه به torahelp.com مراجعه بکنید. در خدمتتون هستیم. پس به عنوان یک شاید ناظر اجتماعی، بعض موقع آدم این پترن، این روند رو در خانواده ها میبینه که تا مادامی که یک احتیاجی، ضعفی در خانواده هست، چقدر دوستی و محبت در خانواده هست. اما به محض این که یک پیشرفتی، اوجی، قدرتی در خانواده پیش میاد، یک بار فاصله ها بیشتر میشه، تکرایی ها بیشتر میشه. چرا؟ چون به خاطر اینکه اون استقلال و خودکفایی ما به خاطر قدرت ما در ما یک گوشه‌گیری و کنارگیری پیش میاره که لازم نیست که من تا این حد جان‌نثار، دلسوز و یا همکار خانواده باشم. حالا یک ذره هم کمتر، عوضش خودم، قدرتم میتونه برام اون خودکفاییم و یا استقلالم پیشرفت بدید بیاره. مگه نمیبینی؟ هیچ کی به پای من توی کسب و کار، توی دانشگاه، توی جامعه نمیرسه. منی که این همه قدرت دارم، اتفاقا حق باید با من باشه، انتظار باید از من باشه، و اون توقعات من نسبت به قدرتم باید بیشتر باشه. و فکر میکنیم اگه شخص قدرت نداره، حق توقع نداره، حق انتظار نداره، اصلا حق و حقوقی نداره. این مگه به چیش میباله؟ مگه چیه؟ مگه کیه؟ و همینجوری متاسفانه به طور منفی از سرازیری قدرت خودشو انسان به پایین میرسونه، به جایی که از سربالایی قدرت خودشو به قله و به اوج برسونه. پس نشان آدمیت انسان میاد به انسان میگه قدرت به جا، اما آدمیتت مهمتره، معرفتت، انسانیتت، پاکیت، قدوسیتت، رحم و بخشایشت بیشتره، انصاف و صداقتت مهمتره. قدرت به جا. بهترین خواننده، بهترین دانشمند، بهترین نقاش هم باشید، اما هنوز این قدرت تو نباید رو اخلاق تو تأثیر بگذاره. اتفاقا اخلاق باید مثبت‌تری در تو پدید بیاره، چرا که ضرب المثل فارسی میگه درختی که بار داره سرش اتفاقا پایین تره. افرادی که چون میبینن تا چه حد از نظر قدرت و یا استعدادها و امتیازات و محاسن نسبت به دیگران جلوترن، اتفاقا بیشتر مواظب کبر و غرور هستن و تواضع به خرج میدن. و این خودش یکی از طریقهایی که انسان میتونه حضور خداوند رو در زندگی خودش حس بکنه، که همه چیز رو به خداوند ربط بده، بگه پول، ثروت، مقام، شهرت، خانواده، عقل، دانش، تمام اینها یه لطف الهیه که خداوند در اختیار من گذاشته. بفهم. بسیار متشکر. و ما شنوندگان عزیز، برای تماس مستقیم با جناب ربای بخشی شماره ایشون رو خدمتتون عرض میکنم، ایریا کد 516-777-04-52. و همچنین برای دیدن برنامه های تلویزیونیشون میتونید روزهای جمعه تصویر ایران رو نگاه بکنید به نام برنامه
شبات شلوم که ساعت 12 ظهر تقدیم حضور شما عزیزان میشه. و برای پشتیبانی از این برنامه به torahelp.com مراجعه بکنید. در خدمتون هستیم در 2-3 دقیقه باقی مانده. البته امروز یه موضوعی که پیش اومده این که بنده با خانواده تو ماشین هستم دارم این برنامه رو اجرا میکنم. برای حرفایی که گفتم همه ابرو بالا انداختن، گفتم ببینیم و تعریف بکنیم. حالا منتظرن منم خودم همه اینا رو تو خونه اجرا بکنم. Wish me luck. سلام به خوبی. ما رو برسونی. منم سلام میرسونن همگی و گفتن من انگار امروز یه ذره مسئولیت برام داشت که اینا رو بتونم تو خونه اجرا بکنم. ولی خب هنوزم تمرین کمک میکنه. بالاخره هر کسی تو هر موقعیتی میتونه یک نوع پیشرفتی و قدرتی در خودش حس بکنه. خیلی موقع هست که اون شخصی که فکر میکنه قدرت زور بازوش یا قدرت عقلیش بیشتر از دیگریه، ولی میبینه همون قدرت براش یک ضعفی پدید آورده و اون چیه؟ قدرت رحم و بخششش کمتره، چون توقعش از دیگران بیشتره و اون حالت خودباوریش در خودش بیشتره که خودشو بیشتر از همه قبول داره. با موقع است که میگه چرا من کتابیم؟ اشکال از اونه، چون انقدر خودشو حق به جانب میدونه. پس یکی از دیگر نکاتی که قدرت در انسان پدید میاره ضعفه، که اگر انسان مواظبه نگهداری و یا استفاده از قدرت های زندگیش نباشه، همون قدرت براش ضعف میشه. و کسی که واقعا از ضعف های خودش بتونه خوب استقبال بکنه که رویش از دست نده، اتفاقا از اونها بتونه به درستی استفاده بکنه، همون ضعف، همون کمبود براش یک قدرت میشه، یک امتیاز میشه. پس خیلی از افراد موقعی که در موقعیت‌های سخت قرار می‌گیرن و هنوز خودشون رو نمی‌بازن، هنوز تا اونجایی که میتونن سعی و تلاش میکنن که خودشون رو نجات بدن و یا پیش ببرن، این یک قدرت بیشتری در اونها نشون میده که با وجود ضعف‌ها و کمبودها هنوز سعی خودشون رو تا اونجایی که خواستن کردن و با امیدواری پیش رفتن. پس تا اونجایی که میتونیم استاد شو بخواید از قدرت هامون سوء استفاده نکنیم، سعی کنیم قدرت هامون نشان آدمیت رو در ما بالاتر ببرن. اتفاقا بگذاریم دیگران بگن که ببین با این که این همه این معروف و مشهور و عقل داره و پول داره، ببین چقدر آدم متواضعیه، چقدر هنوز احترام همه براش مهمه. این که از قدرتش هنوز کنترل داشته باشه و مبادا که اجازه بده قدرتش کنترل رو و یا نشان آدمیت و یا انسانیت رو از اون بگیره. بفرمایید. بسیار ممنون. به پایان برنامه رسیدیم. شنوندگان عزیز، برای شنیدن دوباره برنامه های رادیویی جناب رهبری بخشی با شماره 718-906-6400 تماس بگیرید، کد 6241، و برای پشتیبانی از این برنامه به torahelp.com مراجعه کنید. جناب رهبری بخشی بسیار ممنون و متشکر و با امید گفتگوی با شما هفته آینده ساعت 11 صبح به وقت لس آنجلس. تشکر. خیلی ممنون.